متوکل خبیث. یه وقتی گفت بریزید تو خونه امام هادی، گفته بودن آقا ایشون اسلحه جمع میکنه، پول جمع میکنه. آقا ریختن تو خونه، هرچی گشتن جز یک کیسه پول که خب تقریبا پولش زیاد بود، اگه 1000 دینار بود، پیدا کردن. گفتن بیا همین مدرک جرم. این آقا تو این سامرا پول کجا میاره؟ کسی حق نداشت دیدن آقا بره، مأمور ممنوع بود. پولو برداشتن آوردن، ریختن تو خونه امام هادی رو هم شبانه گرفتن آوردن پیش متوکل. متوکل با عصبانیت، وقتی که مست بود، بیدین بود، کافر بود، واقعا ببین کشور اسلامی رو اینا اداره میکردن. به اینا میگفتن امیرالمومنین. به اینا آدمای شرابخور فاسد چه به سر اسلام. و مسلمانان رهبرانشون اینا بودن. متوکل خبیث. آقا تا امام هادی رو وارد کردن، گفت حالا دیگه علیه ما پول جمع میکنین. آقا همون دروغه. چه پول؟ آقا این مدرک جرم. این پول سنگین کجا بوده؟ آقا فرمود از مادرت بپرس. از مادرم بپرسم؟ چه ربطی داره؟ حالا بپرس. این مادرت نیست، بگو بیاد. متوکل با عصبانیت گفت بفرستید دنبال مادرم. مادرش آمد. مادر چی میگه این آقا؟ آقا فرمودن، مادر نگاه کرد، گفت این کیسه پول من فرستادم برای آقا. من فرستادم. چون متوکل یه مرضی گرفته بود، یه دمل زده بود، این دمل‌های چرکین پردرد زده بود به کمرش، اصلا نمیتونست به پشت بخوابه، رو شکم میخوابید. سر تختو میگرفتن میوردنش. خیلی ها جرأت هم نمیکردن به این چیزی بزنن، نیشتری بزنن که این زخم باز بشه. خیلی درد داشت. گفت پسرم تو مریض شدی، من این پولو نذر امام هادی کردم.